فقط 7 روز طول میکشه تا مغز خودتون رو دوباره برنامه ریزی کنید. بیشتر مردم صبح که از خواب بیدار میشن شروع میکنن به فکر کردن در مورد مشکلاتشون. این مشکلات بیشتر وقتا مرور خاطراتشونه و این خاطرات مربوط میشه به یک فرد خاص یا یک موضوع خاصی در گذشته. مغز شما مثل یک ضبط صوت قدیمیه که یک نوار رو بارها و بارها هر روز پخش میکنه. اگه مغز شما یه ضبط صوت از گذشته باشه، پس به محض اینکه روز خودتون رو شروع میکنید در حال فکر کردن و زندگی در گذشته هستید. هر کدوم از خاطرات شما با یه احساس کدگذاری شده، یعنی هر احساس نتیجه یک تجربه در گذشته است. پس به محض اینکه خاطراتی که برای شما مشکل ساز بودن، دردناک بودن رو به یاد میارید، یک دفعه احساس بدبختی، رنج و ناراحتی میکنید. مدلی که شما فکر میکنید، احساس میکنید، حالت وجودی شما رو میسازه یا همون شخصیت شما رو میسازه. حالا اگه این حالت وجودی شما وقتی که روز شروع میشه در گذشته باشه، چه اتفاقی میفته؟ سلام، فاطمه حیدری هستم. اینجا چای سومه. به ویدیوی امروز خوش اومدید. شما دیر یا زود گذشته خودتون رو به آینده میارید و این گذشته آینده شما میشه. مثلا یه چیزی که دیروز اتفاق افتاده شما رو عصبانی کرده. امروز بیدار میشید، بهش فکر میکنید، دوباره عصبانی میشید. اگه این کار رو 2 روز ادامه بدید، مردم خودشون فکر میکنن که خب شما روز بدی داشتید. حالا اگه اون رو 1 هفته ادامه بدید، مردم فکر میکنن که شما بدخلق هستید. اگه اون رو بیشتر ادامه بدید و به مدت طولانی اون رو ادامه بدید، عصبانیت شما به زودی یه بخشی از شخصیت شما میشه. شما به عنوان یه فردی که همیشه عصبانی هست شناخته میشید. همونطوری که متوجه شدید، افکار شما با سرنوشت شما ارتباط دارن. به این معنی که اگه شما به فکر کردن به گذشته ادامه بدید، به زندگی قبلی خودتون دارید ادامه میدید. بدون اینکه حتی متوجه بشید، به زندگی مشابهی دارید ادامه میدید که حتی دوستش ندارید. روتینی که معمولا اتفاق میفته این شکلیه که شما بیدار میشید، تلفن همراهتون رو برمی‌دارید، این اینستاگرام، واتساپ خودتون رو چک میکنید، چند تا پیام یا ایمیل میخونید، بعد خبرها رو نگاه میکنید و حالا احساس میکنید که واقعاً به همه چیزهایی که در زندگی شما شناخته شده هستن وصل شدید. بعد از اون یه سری کارهای دیگه انجام میدید. از تخت بلند میشید، دستشویی میرید، تو لیوان مورد علاقتون قهوه یا چای میخورید، دوش میگیرید، لباس میپوشید، سوار همون ماشینای همیشگی میشید، به محل کار میرسید، همون افراد همیشگی رو میبینید که احساسات شما رو به همون شیوه های همیشگی تحریک میکنن. وقتی یه کارتون تموم میشه، عجله دارید که به خونه برگردید، همون کارهای همیشگی رو دوباره انجام بدید و فردای شما هم به همین شکله. این به روتین شما تبدیل میشه و روتین مثل یه برنامه کامپیوتری عمل میکنه. حالا شما اراده آزاد خودتون رو به نفع یه برنامه از دست دادید. دیگه شما نیستید که این نمایش رو هدایت و کنترل میکنه. این برنامه ناخودآگاهه. 95% از اون چیزی که ما در 35 سالگی انجام میدیم یک برنامه ناخودآگاهه. مجموعه‌ای از رفتارهایی که به خاطره و حافظه‌مون سپردیم. واکنش‌های احساسی، عادت‌هامون، ناخودآگاه، نگرش‌ها، باورها و درک‌هایی که از جهان داریم، همشون مثل یه برنامه عمل میکنن. شما حالا با ذهن آگاه 5% خودتون میتونید بگید من میخوام سالم باشم، من میخوام خوشحال باشم، من میخوام آزاد باشم. اما بدن توسط یه برنامه متفاوت اداره میشه. این ذهن آگاه 5% شما در برابر یه ذهن ناخودآگاه 95% قرار میگیره. این مثل این میمونه که یه مرد لاغر متوسط رو در برابر یه وزنه بردار سطح المپیک در یه مسابقه وزنه برداری قرار بدیم. جای تعجب نیست که شما نمیتونید تغییر کنید و در نهایت
به برنامه قدیمیتون برمیگردید و همون زندگی قدیمی رو ادامه میدید. حالا سوال اینه که پس چطور میتونیم شروع کنیم به تغییر کردن؟ شما باید از ذهن تحلیلی رد بشید. چون چیزی که ذهن آگاه رو از ذهن ناخودآگاه جدا میکنه ذهن تحلیلیه و اینجاست که مدیتیشن وارد میشه. با تمرین مدیتیشن یاد میگیرید که امواج مغزی خودتون رو تغییر بدید، اونها رو کند کنید و زمانی که تونستید این کار رو به درستی انجام بدید میتونید وارد سیستم عامل ذهنتون بشید. میتونید شروع کنید به ایجاد تغییرات اساسی. تمام باورها و داده هایی رو که از گذشته تو ذهن ناخودآگاهتون جا خوش کردن رو پاک کنید و اونها رو با یه باورهای جدیدی که میخواید جایگزین کنید. بیشتر مردم منتظرن تا یه بحران، یه بیماری، یه اتفاق بد تو زندگیشون بیفته تا شروع کنن به تغییر. پیام دکتر جو دیسپنزا به ما اینه که چرا منتظر بمونیم که اتفاقات منفی برامون پیش بیاد؟ شما میتونید در حالت درد و رنج یاد بگیرید و تغییر کنید یا میتونید در حالت شادی و الهام یاد بگیرید و تغییر کنید. بیشتر مردم 70% زندگی خودشون رو در حالت بقا زندگی میکنن. اونها تو استرس زندگی میکنن. اونها همیشه در حال پیشبینی بدترین سناریو و داستان بر اساس تجربیات گذشته خودشون برای زندگیشون هستن. اونها به معنای واقعی کلمه چیزهای منفی رو از پتانسیل بی‌نهایت میدان کوانتوم انتخاب میکنن. اونها بدترین نتیجه ممکن رو انتخاب میکنن. این مثل این میمونه که یه منو با مقدار بی‌نهایت غذا و نوشیدنی به شما بدن و شما بدترین گزینه ممکن رو انتخاب کنید. این همون چیزیه که اتفاق میفته هر بار که ماجرا یا خاطره منفی رو به یاد میارید و تو ذهنتون مرور میکنید. همون شیمی و همون مواد رو در مغز و بدن خودتون دوباره تولید میکنید. انگار که اون اتفاق دوباره افتاده. شما همون سیگنال های احساسی رو به بدن خودتون ارسال میکنید. بدن شما به نوعی ذهن ناخودآگاه شماست. بدن فرق اینها رو متوجه نمیشه. بدن فکر میکنه که این خاطره همین حالا اتفاق افتاده. بیشتر مردم با فکر کردن مداوم به یه خاطره بد و دردناک از گذشته اون حالت احساسی منفی رو دوباره در خودشون تولید و ایجاد میکنن. حالا وقتی زمان رها کردن این احساس منفی میرسه اونها ممکنه بگن من واقعا میخوام تغییر کنم. اما مشکل اینه که بدن خیلی قوی تره. بدن شما سالها به این احساسات منفی شرطی شده. بدن زمان یک خدمتکار بود. حالا تبدیل به یه استاد شده. یه دفعه وقتی که تصمیم به تغییر میگیرید و به سوی ناشناخته ها میرید بدن خوشش نمیاد. بدن ترجیح میده احساس گناه و رنج کنه چون این براش آشناتره، میتونه اون رو پیش بینی کنه. بودن در ناشناخته برای بدن یه جای ترسناکه. ورود به ناشناخته مثل رفتن و وارد شدن به یه رودخونه عمیقه. ذهن میدونه که اگه شما موفق بشید و از طرف دیگه رودخونه عبور کنید اون میمیره. اون هر کاری میتونه انجام میده تا مانع شما بشه. به همین خاطره به محض اینکه شروع میکنید به مدیتیشن یه دفعه بدن شما شروع میکنه به خارش. یه کار مهمی که باید انجام بدید و به یادتون میاره. یه خاطره از 20 سال پیش از ناکجا آباد سر در میاره. این ذهن شماست که میگه بیایید تسلیم بشیم و برگردیم به همون زندگی بدبخت قدیمی خودمون. ذهن ابزارهای زیادی داره و از همه اونها برای جلوگیری از ورود شما به ناشناخته استفاده میکنه. اما ناشناخته بهترین مکان برای خلق آینده شماست. آسون ترین راه برای رفتن به ناشناخته ها از طریق مدیتیشن و مراقبه است. زمانی که به حالت عمیق مدیتیشن وارد میشید میتونید شروع کنید به آینده خودتون رو بسازید. چه نوع زندگی جدیدی میخواید؟ چه عادتهایی میخواید برای خودتون بسازید؟ چه نوع شخصیتی میخواید داشته باشید؟
با بستن چشماتون و مرور اون چیزها در ذهنتون و رفتارهایی که میخواید در زندگی داشته باشید بهترین راه برای خلق آینده شما. اگه واقعا در لحظه حال باشید، مغزتون تفاوتی بین تخیل و تصویرسازی و تجربه واقعی نمیذاره. با تخیل یا تصویرسازی شما در حال نصب برنامه‌های زندگی آینده خودتون هستید. حالا دیگه مغز شما دستگاه ضبط صوت گذشته نیست، یه نقشه است برای آینده. سخت‌ترین بخش اینه که به بدن خودتون از لحاظ احساسی آموزش بدید که آینده چه احساسی داره قبل از اینکه تجربه واقعی اتفاق بیفته. فقط تخیل کردن کافی نیست. شما باید اون رو در بدن خودتون هم احساس کنید. اگه افکار زبان مغز هستن، احساسات زبان بدنن. از طریق احساسات و عواطفه که بدن شما میفهمه تو ذهن شما چی میگذره. اگه چیزی رو احساس نکنید، به این معنی که بدن شما سیگنال دریافت نمیکنه. این مثل این میمونه که مودم اینترنت تو اتاق کار میکنه اما نمیتونید بهش وصل شید چون وای فای رو روی گوشی خودتون خاموش کردید. لحظه‌ای که شروع به احساس کردن فکرهاتون میکنید، شما به اینترنت وصل میشید و حالا میتونید شروع به دانلود زندگی آینده خودتون بکنید. و میدونید این یعنی چی؟ این به این معنیه که شما دیگه نیازی ندارید تا به موفقیتتون برسید تا احساس موفقیت کنید. نیاز ندارید تا ثروت رو به دست بیارید تا احساس فراوانی کنید. نیاز ندارید تا رابطه جدیدتون رو پیدا کنید تا احساس عشق کنید. بر اساس مدل کوانتومی واقعیت، لحظه‌ای که شما شروع به احساس فراوانی و لیاقت میکنید، شما در حال تولید ثروتید. لحظه‌ای که شروع به احساس اون میکنید، شما به سمت آینده دلخواهتون میرید. و همه اینها یعنی این که شما تبدیل شدید به شخصی که داره آینده خودش رو خلق میکنه. دیگه به عنوان یه قربانی زندگی نمی کنید و نمیگید که من به خاطر این شخص یا اون شخص، به خاطر این تجربه یا اون ماجرای شکلی شدم. متاسفانه امروز خیلی از مردم قربانی افکار منفی خودشون از گذشتن. اما چیزی که مردم بهش توجه نمی کنن اینه که داشتن یه فکر اون معنی نیستش که اون فکر درسته. به این معنا نیست که شما باید بر اساس اون فکر عمل کنید. به طور متوسط شما روزانه 60 تا 70 هزار فکر دارید که 90% از این فکرها همون فکرهای روز قبلتونن. به همین خاطره که مدیتیشن خیلی مهمه تا بتونید آگاه بشید از اینکه چطور فکر میکنید، چطور عمل میکنید، چطور احساس میکنید. هر چقدر آگاه تر باشید این احتمالش کمتره که یک فکر ناخواسته بیاد از ذهن شما عبور کنه بدون اینکه شما متوجه بشید. وقتی که مدیتیشن میکنید شما با فکرها، رفتارها و احساسهای قدیمیتون آشنا میشید. دیگه اجازه نمیدید که اونها روی شما اثر بذارن. در عوضش شروع میکنید به فکر کردن به افکار جدید و بدن رو به یک وضعیت احساسی جدید شرطی میکنید. اگه این کار رو به اندازه کافی انجام بدید، این وضعیت احساسی آروم آروم براتون آشنا میشه. ساختن یه خود جدید مثل ساختن یه باغ جدیده. اول باید از شر علفهای هرز و سنگ‌ها خلاص بشید. بعد از اون باید گیاهای سالهای گذشته رو بیرون بکشید و خاک آماده کنید. بعد از اون میتونید شروع به کاشتن بکنید. مدیتیشن به همین شکل کار میکنه. شما در حال آماده سازی باغ هستید و این کار آسونی نیست. آموزش دادن به بدن به اینکه بشینه و مدیتیشن کنه مثل آموزش دادن به یه حیوان یا سگه. شما میگید بشین و اینجا منتظر بمون، اما اون حیوان میدوه، پس شما میرید اونو میگیرید دوباره به اینجا میارید و اون دوباره میره و شما دوباره اون رو میارید. این کار بارها و بارها اتفاق میفته. لحظه‌ای که مدیتیشن رو شروع میکنید بدن میگه هی ساعت 8. معمولا ما تو این ساعت ایمیل میخونیم و عصبانی میشیم.
اما حالا اینجا نشستی و هیچ کاری نمی‌کنی، داری از برنامه خارج میشی. چه اتفاقی داره میفته؟ سال‌هاست که توی این ساعت با هم عصبانی بودیم. اما حالا یه دفعه قراره فقط همینطور تغییر کنیم؟ تو این زمان بدن شما مدام شروع میکنه سیگنال ارسال میکنه. بدن به دنبال همون وضعیت قبلیه. اهمیتی نمیده اون وضعیت برای شما سمی و خطرناکه. هر باری که آگاه شدید که بدن شما داره سیگنال میفرسته و میخواد شما رو مجبور کنی که برگردید، توجه خودتون رو به لحظه حال بیارید. به بدن بگید که دیگه اینجا رئیس منم، تو رئیس نیستی. تو این زمان هستش که اراده شما از برنامه ذهنی شما قوی تر میشه. اگه این کار رو بارها و بارها تکرار کنید، بدن شما مثل یک سگ تربیت شده میشینه و اطاعت میکنه. لحظه‌ای که بدن تسلیم میشه، انرژی آزاد میشه. شما از ذره به موج، از ماده به انرژی تبدیل میشید و خودتون رو از زنجیر اون احساساتی که شما رو در گذشته نگه داشته بودن آزاد میکنید. اگه فقط 7 روز این کار رو انجام بدید، شما تفاوت‌های زیادی رو در زندگیتون میبینید. هر روز از خود جدیدی که ساختید شگفت زده میشید و حاضر نیستید به خود قدیمی و ناراضی خودتون برگردید. فقط یادتون باشه که این فرایند و تمرین رو اونقدر تکرار کنید تا واقعیت آینده‌تون به واقعیت الانتون تبدیل بشه. سخت‌ترین کار تو این مسیر برای شما چیه؟ تغییر باورها، مدیتیشن، تکرار این تمرین‌ها؟ برامون کامنت کنید. ممنون که همراه من بودید. مراقب لحظه‌های زندگیتون باشید.